سلام دوستان عزیز نازنین، میرزا ابراهیمی هستم و شما بیننده کانال MK 245 هستید. خوش آمدید میگم شما دوستای عزیز و گرانقدر و درس دهم از پروگرام قدرتمند اتوکد 2020. در این ویدیو ما میخوایم که براتون تشریح بکنم که چطور میتونیم از آبجکت اسنپ یک استفاده درست داشته باشیم که آبجکت اسنپ تقریبا کل کار پروژه ما توسط آبجکت اسنپ میشه و براتون معرفی میکنم که آبجکت اسنپ چی است و ما چطور استفاده کنیم میتونیم. پس تا آخر ویدیو با ما باشید و لایک و سابسکرایب حتما از یادتان نره. خب در این قسمت دوستان عزیز آبجکت اسنپ چطور گزینه هست و ما چطور میتونیم. در این مرحله باید بگویم که آبجکت اسنپ عبارت از کمک میکنه برای ما و شما که به ترسیم یا یک دراوینگ یک پروژه به صورت دقیقش ما و شما دراوینگ داشته باشیم و پروژه خود دقیق و با معیارات و اندازه های دقیق و مشخص ما و شما دراوینگ خود داشته باشیم. پس بیاین آغاز میکنیم درس خود. میریم از بالا لاین یا میگیم که الانتر لاین فرض میکنیم برای مثال یک لاین ما اینجا ترسیم میکنم به یک طول مشخص. مهم نیست حالا هر قدر که طولش باشه فرق نمیکنه. ما میخوایم که اینمی لاین خدا میخوایم یک مثلث ترسیم بکنیم. دوباره ما میایم لاین خدا میگیرم از اینمی قسمت ما میخوایم که یک لاین ترسیم بکنم به نقطه آخر اینمی خطی که شما میبینین میخوایم که خدا اتصال بده یا میخوایم که خدا در این قسمت وصل بسازه. پس ببینین که وقتی ما و شما به این آخر اینمی خط افقی خود نزدیک میشیم با آخر خط یک علامه مثبت برنگ سبز برای ما نمایش داده میشه، یعنی میگه آخرش در اون منجا هسته. درست است؟ وقتی ما میریم در اون نقطه میرسیم ببینید یک مربع که سبز رنگ برای ما شما ظاهر میشه، یعنی مربع که سبز رنگی که برای ما شما ظاهر میشه عبارت از علامه این پوینت است. علامه این پوینت می باشه یا که نقطه آخری را برای ما شما نشان میده. وقتی ما در این قسمت کلیک میکنیم، وقتی که مربع که سبز رنگ برای ما شما نمایش داده شد کلیک میکنیم، خط ما و شما خود در اون قسمت خوب صحیح اتصال میده که اگر ما میخوایم که یک لاین دیگه از این بالا ترسیم بکنیم میگیم عمود بین خط پایان باشه. ببینین علامه عمود که فعلا شما میبینین پیش ماوس هم نوشته شده پرپندیکولار که عبارت علامه عمود می باشه که زاویهش هم شما میبینین که 90 درجه هست و کاملا عمود می باشه. موقعیت ماوس خود ازش انتقال میتیم به این طرف میاریم. به این طرف وقتی شما میبینین یک مخروط بر شما نمایش داده میشه که عبارت از یک مخروط برنگ سبز می باشه که عبارت از نیارست است، یا که اگر میگه در اینمی نقطه کلیک بکنی خط افقی را اونمو خطی که از بالا ترسیم کردیم کاملا قطع می سازه. و اگر میخوایم که به مید پایینش کلیک بکنیم، میخوایم یک جای کلیک بکنیم که اینمی خط عمودی ما و شما خط افقی را کاملا به دو حصه کاملا مساوی تقسیم بسازه. پس بین حرکت بدین هر جایی که یک مثلث براتون نمایان شد اونمو نقطه مید پایین یا نقطه وسطش می باشه. شما میبینید که هیچ مثلث نمایان نمیشه. پس میریم بالای آبجکت اسنپ. دوستان عزیز وقتی که شما میبینید در این قسمت عبارت از آبجکت اسنپ می باشه بالای تیرگش کلیک بکنید ببینید که مید پایین در این قسمت کلیک نشده هنوز. مید پایین این هم تیک میزنیم ببینید که تیک زدیم. حالا میگیم الانتر لاین. ببینید که از این قسمت وقتی ما شما لاین خود آغاز میکنیم دراوینگ خود میگیم مید پایینش برای من نشان بده. ببینید که یک مثلث برنگ سبز برای ما شما نشان داده شده و پیش ماوس هم برای ما نوشته شده که مید پایینت که عبارت از نقطه وسطی اونم خط ما شما می باشه که خیلی زیاد پرکار می باشه
تمام دراوینگ ما و شما از این نقطه و از این نقاط استفاده میکنیم. میار دلیت میکنم، میایم آبجکت اسنپ خود غیر فعال میسازیم. الانتر لاین. حالا ببینید شما هیچ نقطه مید پوینت، اند پوینت، مید پوینت، نیرست هیچ نقطه رو برای ما و شما نشان نمیده. اگر ما و شما فرض بکنیم که ما در این نقطه کلیک میکنیم، این خود در این نقطه اتصال داده اما اتصال نمیده، اشتباه میشه، غلط میشه. با او خاطر برای دقت زیاد پروژه شما همیشه وقت آبجکت اسنپ یکی فعال میکنین و یکی دیگه دوست عزیز بیاین از این قسمت کلیک بکنین، ببینین که تمام آپشنایش باید تیک باشه، یعنی اند پایین است، نقطه آخری، مید پایین، نقطه وسطی، سنتر مرکز، دیگه جیومتریک سنتر و ما کلش براتون میگم که چطور در کجا ما شما میتونیم که استفاده کنیم. اولین دستور در اینجا اند پایین، مید پایین و عبارت سنتر می باشه که این خوب است که ما شما در یک پروژه کار بکنیم که چطور موارد کاربرد داره که میشه که استفاده بکنیم. پس به این دوست عزیز دقت بکنین، در این قسمت میم دروازه را از شما دلیت میکنم. ما میخوایم یک دروازه ترسیم بکنیم. وقتی یک دروازه ترسیم میکنیم میخوایم از وسط دیوار تا وسط این دیوار یک دروازه ترسیم بکنیم. پس ما چطور دروازه خود ترسیم میکنیم؟ دقت کنید دوست عزیز، ببینید که یکی مید پایین باید فعال باشه، این را فعلا غیر فعال میکنم. من میگم که پی ال انتر پولی لاین. ما میایم بالا از این کلیک میکنم، ببینید نقطه تقاطع را برای من نشان میده اما نقطه وسط شما کار دارم، باید نقطه وسط برای من نشان بده. ما در این قسمت کلیک کردم آمدم در اینجا میگم که اینمی خط ما اینمی دیوار دو تقسیم کرده، اما شما اندازه بگیرین از کیبورد میگین دی آی انتر دیستانس از این نقطه تا تقاطع این نقطه رو ببینید که 12 سانتی متر براتون نشان میده و همچنان بین دوباره میگین دی آی انتر دیستانس از این نقطه تا این مرکزی ایش 13 سانتی متر، یعنی با دو حصه مساوی تقسیم نکرده. پس میم از آبجکت اسنپ میگم که مید پوینت باید برای ما چی باشه؟ فعال باشه. حالا میگیم پی ال انتر پولی لاین، مثلث سبز رنگ میگه این عبارت از مید پوینت است، وسطش میباشه. پس میم از به این ترتیب دبلیو انتر 8 انتر و 8 انتر میگیم طولش 5 انتر، به طرف بالا میریم دبلیو انتر ویت 2 انتر و 2 انتر، میبینیم که طول از چند است؟ 95 است، میگیم طولش عبارت از 95 سانتی متر، انتر میکنیم. درست است. سی انتر سرکل، از این قسمت یک دایره و شعاع 95 سانتی متر ایجاد میکنیم. تی آر دبل انتر این قسمت هایش ما و شما تریم میکنیم. پس میم این قسمتش انتخاب دلیت. پس ببینید که دروازه ما و شما ترسیم شد با استفاده از مید پوینت و با استفاده از دستور پولی لاین، که دستور که خود آبجکت اسنپ کارهای خیلی خوب میکنن برای دقت پروژه ما و شما که خیلی زیاد برای ما شما کار میه. با او خاطر شما زیاد استفاده بکنین که برای مید پوینت است که پروژه تقریبا کلش از مید پوینت کار میشه که شما باید بفهمید. خب دوست عزیز این پایین هم فهمیدین مید پوینت. سنتر چی است؟ سنتر دوست عزیز وقتی ما میگیم که سی انتر سرکل یک سرکل ترسیم کردیم در این قسمت، ال انتر لاین میگیم یک خط ما ترسیم میکنیم، یک خط طوری ترسیم میکنیم که از مرکز دایره باید عبور کنه. ببینید وقتی ما میایم لاین خود در محیط دایره که میرسم، خود مرکز برای من نمایش داده میشه با یک علامه مثبت سفید رنگ. درست است؟ انتر. میم سنتر از قسمت غیر فعال میکنم، سنتر غیر فعال شد.
میگم الانتر لاین. حالا ببین وقتی من در محیط دایره میایم هیچ مرکز برای من نشان نمیده. پس در این حالت دریافت مرکز یک دایره بسیار زیاد مشکل می باشه و هیچ درست نمیه. پس شما همیشه وقت سنتر را باید فعال داشته باشین. میگین سنتر. REC رکتانگل. REC رکتانگل. بین یک رکتانگل ترسیم بکنیم. آپشن دیگه ایش که عبارت از جیومتریک سنتر، عبارت از سنتر اشکال مربع، مستطیل، مثلث، عبارت از مرکز این اجسام براتون نشان میده که نوت هم نزدیکترین نقطه، کوردینات هم 4 سمت یک دایره و اینترسکشن عبارت نقطه تقاطع براتون، امتداد و همچنان نقاط انزرشن است، پرپندیکولر یا عمود است، تانجانت یا مماس براتون نشان میده و به همین ترتیب پرالل موازی را براتون نشان میده که خیلی زیاد کار میه. اگر در این قسمت شما نبود بیاین به این قسمت کلیک بکنین، اسنپ ستینگ کلیک بکنین، از این قسمت بیاین آبجکت اسنپ، ببینید که کل اون نقطه های شما در این قسمت موجود است و شما میتونید که از این قسمت هم کلش کلیک بکنین و بالای پروژه خود همیشه کار بکنین که دقت پروژه تان بستگی و خودی نمیداره که خیلی زیاد کاربرد می داشته باشه. پس تا ویدیوی بعدی شما رو به خداوند پاک بنظم سپارم. حتما لایک و سابسکرایب یادتان نره. تا ویدیوی بعدی خداوند نگهدار.